خب امروز یا بهتر بگیم امشب یه دونه مکبوک ایر M4 اینجاست. زوم اینم بیایم عقب. این چرا زوم میکنه من نمیدونم. خب مکبوک ایر M4. بله صدا هم اوکیه. مکبوک ایر M4 مشکل آب خوردگی. همونطوری که میبینید اینجاها یه مقدار آب اومده تو. این بالا همیشه هم همین سمته، یعنی تمام این مکبوک های M2 M4 تمام اینایی که این طراحی بوردو دارن مثل این سمت دیسپلیشون چون خالیه آب ریخته میشه روی تاس کیبوردشون. از این بالا که آب وارد میشه همیشه هر وقت باز میکنم اینجاها این چیپ ها همیشه آب خوردگی دارن. از این قسمت میاد تو اینجاها. ببینید اینجا یو اس بی کنترلر آی سی هاش هست. نه اینا فکر کنم آی سی های چیپ های جدیدیه که گذاشتن واسه یو اس بی کنترلرشون. اینا دیگه چیپ های سی دی نیستن. قبلا اینا چیپ های سی دی بودن. ببین اینجا هم حتی آب خوردگی داریم. اول باید یه ذره تر تمیزش کنیم. باید ببینیم مسیر جایی شورت شده باشه، اتصال کوتاه. و مشکل اینه که البته مشکل بزرگی نیست چون تقریبا بردش تا حدود خیلی زیادی مشخصه که چه خبره، چون که شبیه سریای قبله. اون قشنگ برد اندازه برد یه آیپده و نقشه در دسترس نیست متاسفانه. برد دیگه ای ندارم واسه اینکه بتونم از طریق اون، دستگاه جدیدیه دیگه، از طریق یه برد دیگه بتونم اندازه ها رو محاسبه کنم، ولی تا حدود خیلی زیادی مثل سریای قبلی. یعنی قاعدتا نباید پیچیدگی داشته باشه مگر اینکه مجبور بشیم این چیپ ها رو دونه دونه باز کنیم، زیرشون رو تمیز کنیم که احتمالا میشه. حالا ببینیم ویدیو خودش این لایو چند قسمت میشه، چون که اگر وقت نشه چیزی لازم داشته باشم ممکنه یه ذره اونطوری طول بکشه. اگه نیاز باشه چیزی سفارش بدم، ولی تا اونجایی که بشه میریم جلو. حالا اگه وقت نشد یا هر اتفاقی افتاد در داستانی شد میتونیم بذاریم توی روزهای آینده ادامهش رو بریم جلو. و آره اینم چون که اولین این مدل دستگاه رو توی کانال نداشتم واسه همین دوباره اومدم ویدیو رو با توضیحات بگیریم ببینیم چی به چیه. چون یه سری ویدیوهایی که میبینید تکراریه، مثلا تعمیر چه میدونم پورت پلی استیشن 5، پورت HDMIش طبق معمول. چون دیگه ویدیو خیلی داره تکرار میشه، بیشتر توضیحات و اینا داده شده توی ویدیوهای اولی. بیشتر میخوام فقط این نمایش داده بشه که روند یه تعمیر، حالا ممکنه هر سری توی یه تعمیری یه قلق کوچیکی یه چیزی بالا پایین بشه که فقط اونو داشته باشین. ولی معمولا اگر دستگاه جدیدی باشه که اولین بار ویدیوش داره ضبط میشه، چون این وقتایی میبینی دستگاه هستن میان زیر دستم ولی منتها چون وقت نیست ویدیو بگیرم دیگه تعمیر میشه میره. واسه همین سعی کردم همیشه اگه دستگاه جدید باشه توی ویدیوشو نداشته باشیم یه بار دو بار حداقل قلقه کوچیکشو با هم دیگه بریم جلو. سوالی چیزی هست مطرح بفرمایید تا اونجایی که
زورم برسه بتونم بلد باشم کمک میکنه. خب بریم که اینجا ببینیم. اول من یه تمیزکاری ریز بکنم اینجا رو. امیدوارم که ببینید چیپ های یه سری چیپ های مهم هستن که اپل میاد دور اینا رو، یعنی اپل که نه، اون تولید کننده دیگه، میاد دور اینا رو چسب میریزه که اگر آب نفوذ کرد به این دستگاه ها، مثل این چیپ های حافظه، زیر اینا آب نره، به بدترین حالت بشه دیتای دستگاه رو آورد بیرون. ولی منتها واسه همه چیپ ها این کار رو نمی کنن. حالا دلیلش رو نمیدونم، یعنی تا حدودی دلیلش معلومه ولی خب شاید از لحاظ اقتصادی به صرفه نیست، شاید واسه تعمیر شدن میخوان راحت باشه، واقعا دلیلش رو نمیدونم. که مثلا یه سری چیپ های مهمی مثل چیپ های شارژ، زمانی که یه ذره آب میاد این تو دیگه داستان میشه. ولی کاری که ما میکنیم اینه که اول این قسمت بورد رو که آب خورده تمیز میکنیم. سنسور نورش هم گذاشتم توی اولتراشال تمیز بشه یه ذره، و بعدش هم اونو یه چک میکنم احتمالاً. اما تا اینجا باید ببینم که اول با تمیزکاری کجا مسیر شورت است و داستان چیه. خب البته یه سری اسپری ها هستن، اسپری هایی هستن که زمانی که روی بورد میزنید اسپری رو، زمانی که خشک میشه این اسپری، یه حالت، یه لایه پلاستیکی نانو یا یه حالت عایق، یه حالت ضد آب بودنی به کل این بورد میده. یعنی که مثلا اگه دستگاه شما تازه خریدین، هنوز مثلا نوه، ولی خب حالا مثلا واسهتون اتفاق افتاده که آب ریخته قبلا روی دستگاهتون، میخواین دستگاه گرونتون احیانا اگر یه وقت آب خورد ریسک این که بوردتون خراب بشه کمتر بشه، میتونین اون اسپری ها رو بگیرین، یه بار دو بار اسپری میکنین روی بورد، خشک میشه، دوباره یه لایه دیگه، و این باعث میشه یه لایه محافظ تقریبا پلاستیک طور روی کل سطح بورد میاد. یعنی مثلا بورد حتی برق میزنه اگه اینطوری. البته فکر کنم جدیدن مدل هایش هم هست که مات هست رنگش، ولی یه لایه محافظه که حالا اگر آب میریزه رو دستگاهتون 60% احتمال این داره که بوردتون خراب بشه، اینو میکنه مثلا 50%، 40%، 30%. از اونم میتونید استفاده کنید. حالا ما اینجا یه ذره این بورد رو تمیز میکنیم با یه قرص خیلی نرم، اول که ببینیم کلا داستان از چه قرار هست. آب خوردگی اونقدر شدید نیست، بعضی وقتا اتفاق میفته که سوختگی به وجود میاد، حتی یه قسمت های از بورد سوراخ میشه از اون آتیشی که میگیره. بستگی همیشه داره به اینکه آب خالی باشه، شکر توش باشه، چه میدونم شیر، الکل هایی که با آب قاطی هستن. چون یه سری الکل ها، مثلا همین الکلی که من باش بورد رو تمیز میکنم، اینا چون درصد بالای الکله خیلی مقدار کمی آب توشه. مثلا همین حتی اگه بورد روشن باشه روی بوردم بریزیم اتفاق خاصی نمیفته. اما یه سری الکل ها هستن که درصد آب زیادی توشونه و اون باعث میشه که اون الکل بخار میشه، اون آب و رطوبت روی بورد میمونه و اون باعث خرابی میشه. و اگه خوش شانس باشه یه وقتایی میبینی همینجوری
برد و تمیزم که میکنی دوباره به زندگی برمیگرده. آب خوردگی این دستگاه همیشه شانسیه. بعضی وقتا یه قطره آبم که میریزه دیگه خداحافظ. خب این از اینجاها. اول همینجوری یه دور که تمیز کنیم، بعد میتونیم اونجایی که آب خورده شده اون خازنا، فیوز، دیود، هر چیزی که هست اونا رو چک کنیم که مطمئن بشیم اول جای مسیر شورت نباشه. بعد بریم ادامه داستان. میذارم این الکل بزنیم زیر این چیپا. ببین دقت کنیم این برس خیلی برس نرمیه. زمانی که این چیپا و این خازنا اینجوری رسوب میگن دیگه، رسوب میکنن، سبز میشن، خشک میشه آب، اگه با برس سفت بکشین روی دستگاه ممکن اینا کنده بشن. همیشه سعی کنید با برس خیلی نرم تمیز کنید. اگه اولترا شال دارین اول اولترا شال بزنید، بندازین توی اولترا شال، اینجوری هم تمیز کنید که نه یا این درستش کنید بدتر دو جای دیگهش خراب شه. خب فکر میکنم که بیشتر داستان همون ور بود، چون این ور که تمیزه خبری هم نیست. همین اینجا بود. خب بیایم اول ببینیم که دنیا از چه قراره. خب این اولش. امیدوارم که این فقط خودش باشه، چیپ نباشه که اینجا معلومه. فیوزهای اصلی اینجا که بازن، خدا رو شکر. ببین اینجا هرچی هست این مسیر باید یه چیز باشه، این مسیر به هم مرتبطه. ببینیم دیگه.
اینجا که زیاد بد به نظر نمیاد. اینو یه ذره شک دارم روش. این یه ذره شک برانگیزه، ولی خب 312 تا اوکی. خب ببین اگه دقت کنین ما اینجا 4 تا خازن داریم پیش هر کدوم از این چیپ های شارژ، چون که ما 3 تا چیپ یعنی 3 تا USB کنترلر داریم روی این بورد. وظیفه USB کنترلر ها، ببین این یه دونشه، اینم یکی و اینم یکی دیگه. وظیفه اینا اینه که ولتاژ ورودی که از این دوتا USB و این قسمت بالا میشه خود پورت شارژ که مکسیف شده دوباره. وظیفه این USB کنترلر ها که اینجا عوض شده مدلشون دیگه، مثل لپتاپ های قبلی، مثل مکبوک های M1 نیستن مثلا، یا مثل اینتل های بین 2000 از 2017 که تولید شدن که USB کنترلر دارن، چیپ CD روشون CD نوشته، CD 32 مثلا 15، CD 32 یا 12 17، اینا مدل های مختلفشون. اینجا اینا رو داریم که کارشون اینه که ولتاژی که وارد میشه یه جورایی همون اسمش دقیقا USB کنترلر هست دیگه. یعنی مثلا شما زمانی که یه دونه USB فلش، USB استیک یا ماوس یا کیبورد وصل میکنید به پورتتون، اون دیگه با 20 ولت کار نمیکنه دیگه. وظیفه اینا همینه که یکی از وظایفشون اینه که مثلا سویچ میکنه میاد روی 5 ولت، میاد چه میدونم از این دارین یه گوشی دیگه ای رو شارژ میکنید، خروجی مثلا 9 ولت 12 ولت. وظیفه این کنترلرها اینه که میتونه این کار رو انجام میده که سویچ میکنه. و یه مشکلی که دارن اینا به هم دیگه متصلن، یعنی مشکل که واسه تعمیر یه ذره اذیت کنندن توی بعضی موارد دیگه. یعنی اگر یکی از اینا خراب باشه، هر 3 تا پورت، یعنی 2 تا پورت USB و مکسیف، هر 3 تا با هم دیگه از کار میافته. مشکلشون اینه. واسه همین زمانی که مثلا میبینیم اینجا این همه یه شکل هستن، یعنی به یه تعداد خازن‌های یه مدل دارن، هر کدوم اینا یه دونه فیوزهایی دارن اینجا، اینا که زمانی که برق 20 ولت بهشون وصل میشه اینا، یا مثلا لپتاپایی بودن که مشکل 5 ولت داشتن، روی 5 ولت گیر میکردن، مکبوک ها سویچ نمیکردن روی 20 ولت. اندازه گیری اینا اگه سالم نباشن اینا یعنی اینا اگه خودشون هم خراب باشه بازم جوریه که هر 3 تا کار نمیکنه، حتی اگه مثلا یه دونه از اینا شورت باشه به هم دیگه متصله. بعد بعضی مدل ها هستن که ببینید اینا یه دونه چیپ هایی هم اینجا بغلشون دارن کوچیک، مثل این که میبینین توی مثلا آیپد های مثلا آیپد ایر 4، آیپد ایر 5، زمانی که فقط این چیپ رو عوض میکنی باز کار نمیکنه، چون که این چیپ پیرد شده با این، قفل شده یه جورایی، هر چیپ با خودش با این چیپ رام که کنار اینا هست. ببین هر کدوم یه دونه داره. این البته واسه این میشه این نسبت احتمالاً. و زمانی که خود این USB کنترلر چیپ رو عوض میکنی به تنهایی کار نمیکنه، چون که این با این پیرد هست، اینو نمیتونه بشناسونه، یه همچین اتفاقی واسش میفته. و از اونجایی که
فرم همشون هم یکیه. اگه دقت کنیم مثلا اینجا 4 تا خازن داریم، اینجا نقطه شماره 1 استارتش اینه، یعنی پین شماره 1ش، پایه شماره 1 شروعش از اینجاه و همینجوری هم که میبینید شروع اینا هم همینجاه، پایه های شماره 1شون. این 4 تا خازن رو ببین بغل همه داریم و زمانی که مثلا الان توی این قسمت این خازن شما شورت هست، اون طرفش هم بخوایم اندازه بگیریم، زمانی که یه دونه از اینا شورت هست میبینید چون مسیر ممکنه سی باشه، مسیر ممکنه، بستگی داره این کدوم مسیره. الان نقشه هم ندارم روی این M4 با این چیپای جدید، دقیقا نمیدونم این الان کدوم مسیره، ولی مسیرهای سی هستن، CC1 CC2. این مسیرها وقتی که الان یه دونه اینجا شورت شده میبینید تمام این خازن هر ستا شورت هست توی کل این ستاشون. حالا باید ببینید که کدوم یکیشون واقعا خرابه که داره ستا رو شورت به تو میده، یعنی نمیتونی تشخیص بدی که دقیقا کدومه. اینجا که خبری نیست، اینجا هم همینطور، اینم سالمه، اینم سالمه. آره یه مشکل اول الان اینه که یکی این ستا ممکنه خراب باشه. بعضی وقتا هم دقیقا خود چیپه، یعنی وقت میبینید پایه مرتبط با این توی یکی از این چیپ ها مشکل داره که باعث شده که این اتفاق بیفته که الان توی این حالت کار نکنه. این پشتم داریم، بذار ببینم این زیرو. خب بذار من یه دقیقه اینجا ببینم نقشه، آخرین نقشه‌ای که دارم چیه. ببینم میتونم نقشه پیدا کنم. ببینید چی گیرمونه. اینجا یه دونه هست، PDF شو گذاشته. خب این که هیچی. اینجا که زده مکبوک ایر باز میکنی، مکبوک پرو. مکبوک ایر شماره برد این چنده؟ از ببینیم بردش. قبلا اپل اینا سریال نامبرهای بردش رو روشون می نوشت دیگه، الان اونم نمی نویسه. من حس میکنم که نه. اوکی خب من شماره برد اینو پیدا نمی کنم، ولی شما اگه دیدی بگو. خب مهم نیست، فکر نمی کنم نقشه واسه این گیر بیاد الان. یعنی M2 هست ولی M4 من چیزی نمیبینم. بذار ببینم یکی اپم باز کنم. خب حالا متاسفانه اونو نمیتونم نشون بدم چون که نیست نقشش در دسترس، ولی کلیت داستان اینه که این مسیر، یعنی مسیرهای 3.3 ولت در حالت نرمال از اینجا رد میشه، مسیرهای I2C رد میشه، 1.1 ولتمون از اینجا رد میشه از همین چیپ ها و 1.8 ولت مسیر I2C STA مون اینجا رد میشه و یه مسیر
ولتاژ ورودی هم از همین جاه که ولتاژ ورودیمون مسیر 5 ولت S4 مون در حالت نرمال باید اینجا رد شه و دیگه دارم از روی نقشه دیگه واسهتون میخونم و USB-C که وی باس مسیر 20 ولتمون، یعنی 1.1 1.8 3.3 و 20 ولتمون همگی از اینجا بود. خب پس چون که ما الان کمترین مسیری که میتونیم ببینیم که روی این USB کنترلرمون 1.1 ولته، با یه ولتاژ خیلی کم میتونیم اینجا اول تزریق ولتاژ انجام بدیم ببینیم چه اتفاقی میفته. امیدوارم که چیپ خراب نباشه که دیگه چیپ پیدا کردن واسه یه مکبوک 2025 واقعا دیگه فاجعه است. خب بریم ببینیم که آیا بخت با ما یار هست امشب این دستگاه رو درست کنیم. اتصال به زمینمان رو متصل میکنیم اینجا و خب دوربین حرارتیمون هم میاریم. ببینیم که آیا میتونیم پیدا کنیم این لپتاپ رو که مشکلش چیه یا میتونیم پیدا کنیم یا نداره. خب من رو شما 2 دقیقه نمیبینید، به جاش صدا و تصویر دوربین حرارتیمون رو ببینید. خب بریم که اینجا تزریق ولتاژ کوچیک انجام بدیم ببینیم چی میشه. میزنم به این. خب ببین گرفتی چی شد؟ اینجاها یه اتفاقاتی داره میفته. اینم برعکس بدبختی ماشین داره یه ساز دیگه ای میزنه. همین اینه. بذارم اینو در بیارم و بعد ببینم چه خبره. این زمانی که من ولتاژ رو تزریق کردم
این یعنی من اینجا ولتاژ رو تزریق کردم، یعنی ما اومدیم به این ولتاژ تزریق کردیم به این قسمت بالاش، این داغ شد. حالا چیکار میکنیم؟ میایم اینجا، چون که این یه ذره جاش بده، بذار ببینم با هویه میتونم درش بیارم، اگر نه که ببینیم چی کار میشه. خب اینجا یه فلکس ریزی میخوایم، میایم دو طرف اینو از یه ذره این ورتر میگیریم، بدون درد و خونریزی. ببینم که حالا شما فکرت اینه که این مسیر درست شد یا مشکل پیچیده تر از این حرفه؟ خب این از این اینجا، ببینم میتونم این از این گوشه تمیز کنم. خب بریم ببینیم که سر اون قدری که باید تمیز باشه که من بگم عالی نیست. بذار تیغم رو پیدا کنم. خب اینجا این گوشش یه ذره ما اینجا میخوایم تمیز کنیم اینجا رو این شکلی. خب بعدش چیکار میکنیم؟ یه تیکه بذار ببینم اینجا چی داریم. خب یه تیکه چسب بر میداری؟ میپرسی چرا چسب؟ واسه این که الکی کثافت کاری نکنی. این چسب رو ببین اینجا میزنی این شکلی، اما این چیزایی که تراشیدی کر کثیف شد میچسب. ببین چسب اینم
میندازی دور. حالا بریم ببینیم که مسیر ما باز شد یا نه. اینو میذاریم اینجا. بله، این مسیر باز شد. قاعدتا این مسیرم باز. بله، این پایین، این مسیر هم اینجا هم باز. بذار اینجا بغل اینجاها باعث میشه که حواستون نباشه بخوره به این خطا ایجاد کنه. ولی خب حالا مرحله بعدی اینه که شما میای این بردی که فکر کردی انقدر راحت تعمیر میشه رو تست میکن. تستش هم به چه صورته؟ به این صورتی که بذار ببینم من میتونم با خود لپتاپ تست کنم. بذاریم پورت یه ذره ظاهر زیبا نیست. اسپری تو مستقیم نمیزنی به لپتاپ، برست تو باش خیس میکنی، اینجاها رو تمیز میکنی یه دور. بعد از اینکه تمیز کردی هم باز اطمینان نمی کنی، دوباره میای پورت تو اینجوری بررسی میکنی تمیز باشه. اینجاها به این صورت، اینم همینطور. چون آب از این ور وارد شده نمیای دوباره همینجوری وصل کنی دوباره یه بار دیگه مسیر شورت بشه. از این کارا نکنید. خب برد رو به این صورت میذاریم این تو. اینجوری که معلوم باشه. کانکتور هامون FPC هامون رو وصل میکنیم. FPC کانکت کابل دیسپلی رو حالا چند بار این اتفاق افتاده که توی کامنت ها می نویسن اینا کابل نیستن، اینا فلتن، چرا میگی کابل؟ خب فلت هم یه مدل کابل دیگه. تعریف کابل تو حرفه و فن خوندیم دیگه. مجموعه از سیم هایی است که یه روکشی داره. چی بود؟ فکر کنم همین بود دیگه. توی حرفه و فن نوشته بود سیم کشی مجموعه از سیم هایی که یه روکش دارن و کارشون هم اینه که از یه نقطه به یه نقطه دیگه مسیر درست میکنن. نمیدونم چی بود تعریفش توی حرفه و فن. آره، فلت هم یه مدل کابل، لن هم یه مدل کابل برق هم یه مدل کابل. همه اینا کابلن دیگه. حالا کابل فلت، کابل فلکس، کابل USB، کابل دیتا، کابل آنتن. سختش نکنیم. کابل
خب یه چیز مهم اینه که من این قسمت لید سنسور اینو من گذاشتم توی اولتراشال شسته بشه، چون یه ذره آبخوردگی داشت. بذار درش بیارم ببینیم که از تولید به مصرف. ببینیم که تر و تمیزه. حالا یه ذره دیگه هم یه ذره شک برانگیزه، تمیز نیست. یعنی اینا چون خیلی حساسه این لید سنسورش، اگه این کاملا تمیز و خوب کار نکنه، تمیز نباشه، اتصال داشته باشه، کار نکنه درست، باعث میشه که زمانی که مکبوک رو روشن میکنی دوباره تصویر سیاه میشه. واسه همین اینجا بریم ببینیم که وضعیت این مسیرش که بازه. بریم ببینیم چی میشه. اگه کار کرد که احتمالا یه چسب یووی هم رو این بزنم که درست بشه. اینو میذاریم اینجا. یه پیچ گوشتی خیلی ریز به این میخوره به اسم T2. پیچش رو هم پیدا کنیم. خب ایشون میاد این قسمت. بعدش هم وصل میشه اینجا. خب بریم ببینیم موفق شدیم اینو روشن کنیم یا نه. معلومه که موفق شدیم دیگه، پرسیدن نداره. خب ببینیم. جریان کشی که نداریم فعلا. او یه چیزی رو یادم رفت. اینجا یه دونه کابل باید وصل کنیم دیگه. اینجا ما این کابلمون رو داریم که اینجا وصل میشه. این برد این ور رو متصل میکنه به این قسمت.
بله. خب حالا این الان شارژ نمیشه اینجوری، چرا؟ چون وصلش کردم به یک کابلی که در حالت نرمال واسه گوشیه، اونقدری توان نداره که بتونه باتری اینو شارژ کنه. یعنی اینو فکر کنم باید 1 ساعت بشینیم تا بتونه اینو شارژ کنه. پس من برم یه دونه کابل دیگه بیارم. شارژر مکسیف خودش هم ندارم. بذار من از یه چیزی مطمئن بشم، اینکه این پورت ها خودشون تمیز باشن. ببندیم اینا رو.
خب این بازی اصلا کابلاش معلوم نیست چجوری، نه یه صدایی نه یه چیزی که بفهم وصل شد. سیستمی درست میگردیم که بفهمیم حداقل داریم چیکار میکنیم. یه تقی توقی چیزی. خب ببینیم که باتریش سالمه سالم نیست. خب دیگه این باتریش خیلی خالیه دیگه، بذاریم شارژ بشه. ولی اوکیه، داره شارژ میکنه و دیگه باید ببینیم روشن شه. بعد از اون تست بشه ببینم دیگه کیبوردش درست کار میکنه، ترک پدش، وای فای، اینجور چیزها رو دیگه بعد از روشن شدن باید تست کنیم. حالا ببینم تو این چند دقیقه روشن میشه یا نه. اگه روشن بشه ویدیو طولانی نشه. او روشن شد، ولی یه مشکل خیلی بدی که باید بهتون بگم، متاسفانه آب رفته توی دیسپلیش. من این اسم آقا رو خانم رو بگیرم که خب میبینید میبینید اینجاها سمت قسمت بالاش این توی ذره متاسفانه آب اومده و این که همونطوری که حد زدم میبینید تاریک میشه، ولی ساعت اینجا معلومه. به خاطر همون سنسورشه که بهتون گفتم. اون سنسور احتمالاً خرابه، اونم تعویضش کار خاصی نیست. بعد کابل اوریجینالش رو بگیریم، چیپش رو جابجا کنیم که دستگاه بتونه کار کنه. ولی کن این که باتری هم نداره دیگه. بله به این صورت احتمالا دلیل تاریک بودنش چیزم هست، اینکه خالیه باتریش. فکر کنم من رمزش رو بزنم اول، قفلش که باز بشه و موقع باید چک کنم. ولی خب همین دیگه، دستگاه روشن میشه، شارژ هم داره میکنه. ببینیم که چند درصد. نه سنسورش هم کار میکنه. ببین میگیرمش زیر نور کار میکنه. اینجا هم که دیگه
داره شارژ میشه. خیلی عجیبه، میدونید چرا؟ چون که دستمو اینجا که میگیرم ببین خاموش، یعنی تاریک میشه. نورمال وایزه در حالت نرمال فکر میکنم سنسورشون اینجا بود، ولی این الان کاری که داره با من میکنه اینه که ببین تا آها نه پس همون درست. آره میدونم که ماشاءالله انقدر جای انگشته که آره. خب دستگاه سالمه، سنسور سالم، شارژ میکنه. و اینم از مکبوک M4 M4 که یه شورت کوچیک داشت، شورت سرکت داشت اینجا. این قسمت رو درست کردیم. در این قسمت میتونم بعدا این خازنشان جایگزین کنم. امیدوارم که این ویدیو به درتون خورده باشه و سوالی هر چیزی بود واسم حتما بنویسین توی کامنت ها، تا اونجا که بتونم از دستم بر بیاد حتما کمک میکنم، سوالا رو جواب میدم. و اگه جوری باشه که نشه جواب داد، حتما سعی میکنم توی ویدیویی که بعد از اون ساخته میشه اول یه دور سوالایی توی کامنت ها رو یه نگاه بندازیم با هم دیگه، اونا رو چک کنیم، بررسی کنیم، راهنمایی کنیم همه با هم دیگه. و همین، هر چیزی هم بود همین اینستاگرام هم هست، اونجا میتونین دایرکت مسیج بدین، همین که توی کامنت ها بنویسین. پس تا ویدیوی بعد، شب و روزگارتون خوش. صحبت.